کارمندای ما، انجینرای ما، پولیتای ما اونم مسابقه انجینر صاحبا هستن، کارمندا هستن، پولیتا هستن. اینا از هر کدامشان تک تکشان ما تشکری و اظهار سپاس میکنیم که بعد از فتح یک روز یا 2 روز بعد همه ایشان اینجا حضور پیدا کردن و همه ایشان به کارهایشان ادامه دادن. بالاخره در نتیجه خدماتشان موفقانه همه پرونده های ما هم فعال شدن. فعلا که میبینی اینمی تیاره های جیت است و یا M16 است و یا چرخک ها هستن، همه ایشان فعال شده و در حال آماده کار و عملیات هستند. این همه برکت و نتیجه ثمره خدمات اونمو انجینرها و پولیتا و پرسونلای سابقه هستند که فعلا کار میکنن. انشالله با ملت مردم خود ما اطمینان میتیم که داعش هیچ وقت اینجا نفوذ کرده نمیتونه و امکان نفوذ نداره و اصلا داعش هم نیستن. کمپیش که از او طرف از این طرف دیکته شده و تحریک شده آمده، کمپیش مشکل که جور میکنه و هم 4 روزه است، دوام انشالله نمیکنه. اطمینان ما به مردم، ما انشاءالله از این وطن از خاک خود دفاع میکنیم. و مردمای آسیب دیده که در سر برفکوچا یا از سر سیلاب متضرر میشن، اول خدا نکنن، باز چون دنیا هر چیز امکان داره. در قوای هوایی مزار شریف در خدمت مردم است، هم سابق بود، است و خواهد بود. الحمدلله د منګه امنیتي ځواکونه او هوایي ځواکونه آماده دي چې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې څوک مخالف قدم کیږي ان شاء الله تعالی چې په عاجله توګه به د امیران لخوا نه موږ ته امر کیږي او موږ به ان شاء الله تعالی عاجل اقدام کوو.